در اوایل قرن 20 یک دانشمند آلمانی به اسم آلفرد وگنر متوجه شد که سواحل شرقی آمریکای جنوبی و سواحل غربی آفریقا انگار مثل دو تکه پازل به هم میخورن. بعد دید که ماداگاسکار هم به کناره آفریقا میچسبه و حتی بخش‌هایی از هند هم انگار جای خودشون رو دارن. با اینکه کلی از طرف همکارش مورد انتقاد قرار گرفت، وگنر کتاب خاستگاه قاره‌ها و اقیانوس‌ها رو در سال 1915 منتشر کرد و مفهوم چیزی به اسم اورگانتیننت رو معرفی کرد که توی آلمانی به معنی ابرقاره است. البته توی ویرایش سال 1920 کتابش یه بار از کلمه پانگئای دوره کربونیفر برای اشاره به این زمین واحد استفاده کرد و این کلمه از اون زمان به بعد رایج شد. کلمه پانگئا از زبان یونانی گرفته شده که پن به معنی همه و جیا به معنی زمینه و البته بعد از لاتینی شدن این دو کلمه به پانگئای امروزی تبدیل شد. امروزه همه کم و بیش درباره پانگئا و نظریه بزرگتر تکتونیک صفحه‌ای اطلاعاتی دارن. اما با این حال خیلی نقشه دقیقی از این که پانگئا واقعا چه شکلی بوده در دسترس نیست. بیشتر نقشه هایی که پیدا میشه یا خیلی سادن یا بیشتر یه نوع نمایش هنری از پانگئان که ممکنه دقت رو فدای زیبایی کرده باشن. پس هدفمون اینه که یه تخمین کلی از جغرافیای پانگئا داشته باشیم و شاید آخرش هم بتونیم یه نقشه جالب از این ابرقاره درست کنیم. واضحه که این کار فقط یک تقریب بر اساس چیزاییه که تا حالا درباره این ابرقاره میدونیم. با این توضیحات بریم سراغ موضوع. اول اینکه پانگئا حدود 160 میلیون سال وجود داشت. حدود 335 میلیون سال پیش شکل گرفت و حدود 175 میلیون سال پیش شروع به تجزیه و جدا شدن کرد. در این مدت فرآیندهای زمین‌شناسی زیر سطح زمین همچنان فعال بودند که یعنی پانگئا در مقیاس زمین‌شناسی به طور مداوم در حال تغییر بوده. به همین خاطر نمیشه یه نقشه عمومی از پانگئا داشت. به جاش باید یک دوره خاص از گذشته پانگئا رو انتخاب کنیم. این انتخاب تا حدودی قراردادیه ولی میخوایم حدود بین 100 میلیون تا 230 میلیون سال پیش رو در نظر بگیریم. همون زمانی که رویداد انقراض تریاس ژوراسیک رخ داد و 20 تا 30% از گونه‌های دریایی منقرض شدند. برای این دوره دقیق ترین نقشه‌ای که از پانگئا پیدا میشه همینه. با استفاده از این نقشه میتونیم به بعضی از ویژگی‌های جغرافیایی اون زمان نگاه کنیم. برای شروع نگاه به کوه‌هایی میندازیم که اون زمان وجود داشتن و یا اونایی که هنوز به وجود نیامده بودن. در وهله اول تقریباً هیچ کدوم از رشته کوه‌های بزرگ امروزی هنوز تشکیل نشده بودند. مثلا رشته کوه هیمالیا تازه حدود 50 میلیون سال پیش شروع به شکل گیری کرد وقتی که هند به آسیا برخورد کرد. در واقع این جدا شدن پانگئا بود که خیلی از کوه‌های امروزی رو به وجود آورد. دلیل اینکه این کوه‌ها بلندترین کوه‌های ما هستند اینه که هنوز زمان کافی برای فرسایش پیدا نکردند. برای اینکه بدونیم اون زمان چه کوه‌هایی وجود داشتند، باید به قدیمی‌ترین کوه‌های باقی مونده روی زمین نگاه کنیم. مثل رشته کوه‌های آپالاش در آمریکا، کوه‌های اطلس کوچک در مراکش و ارتفاعات اسکاتلند در بریتانیا که تقریباً 500 میلیون سال قدمت دارند. این سه رشته کوه یه رشته کوه پیوسته رو روی این ابرقاره تشکیل میدادن که بهش رشته کوه مرکزی پانگئا میگفتن. با اینکه امروز ارتفاع این کوه‌ها چندان بلند نیست، اما 4 رویداد کوهزایی مختلف توی گذشته باعث ایجاد رشته کوهی شد که زمانی به بلندی رشته کوه‌های هیمالیا بوده و عملاً قاره رو بین دو بخش باقی مونده از ابرقاره‌های قدیمی‌تر، گوندوانا و لوراسیا جدا می‌کرد. با چند صد میلیون سال فرسایش و هوازدگی بود که این کوه‌های بزرگ به ارتفاعات ملایم امروزی تبدیل شدند. البته رشته کوه‌های دیگه‌ای هم اون زمان وجود داشتند. مثلا رشته کوه‌های لورنتی در کبک که تا گرینلند کشیده شده بودند هم طی رویداد کوهزایی گرنویل ایجاد شدند و این منطقه از پانگئا که امروز کانادا و آمریکا رو شامل میشه، اون موقع از مرتفع‌ترین مناطق روی زمین بود. علاوه بر اون سپر گیانا در آمریکای جنوبی هم وجود داشت که زنجیره‌ای از کوه‌ها و ارتفاعات رو شامل می‌شد و قدمتش به حدود 1.7 میلیارد سال پیش برمیگرده. هرچند الان به سختی روی نقشه‌های ارتفاعی امروزی قابل مشاهده است. همچنین بعضی از اولین کوهسازی‌ها در رشته کوه‌های آند هم با شروع رویداد کوهزایی آندی آغاز شده بود، ولی اون زمان این کوه‌ها به هیچ وجه شبیه چیزی که امروز می‌بینیم نبودند.
بعد همزمان با جدا شدن بخش پایینی پانگئا که قبلا گوندوانا بوده و جدا شدن آفریقا از آمریکای جنوبی، کوه‌هایی در اطراف این مرز به وجود اومدن که به تشکیل کوه‌های شرق برزیل و غرب آفریقا انجامید. آفریقای جنوبی در واقع یکی از مناطقیه که امروز تعداد زیادی از قدیمی‌ترین رشته کوه‌های جهان رو داره. از جمله قدیمی‌ترینشون یعنی کوه‌های ماکوندو. در نهایت هم میتونیم درباره رویداد کوهزایی ویرجین صحبت کنیم که یک رویداد کوهزایی بزرگ دیگه بود و باعث رشد رشته کوه‌های آلپ و پیرنه در اروپا شد و گسترش به رشته کوه اورال در روسیه و رشته کوه تیانشان در آسیای مرکزی و همچنین رشته کوه‌های دیگه‌ای که تا منطقه ساحلی نخستین، جایی که امروز روسیه است، امتداد داشت. این کوه‌ها رو تقریباً توی این بخش‌ها روی نقشه پانگئا قرار میدیم. با این کارمون با 2 رشته کوه مهم اون زمان تموم میشه. حالا بعد از کوه‌ها می‌خوایم درباره اقیانوس صحبت کنیم. اول از همه اقیانوس پانتالاسا رو داشتیم که تقریباً بیشتر سطح جهان رو پوشش میداد و اسمش در زبان یونانی به معنی تمام دریاست. بعد هم اقیانوس تتیس رو داریم. البته اگه اون رو از پانتالاسا جدا بدونیم. این بدنه آبی حدود 60 میلیون کیلومتر مربع مساحت داشت، یعنی یه خورده کوچکتر از اقیانوس هند امروز، اما همچنان بزرگتر از اقیانوس منجمد شمالی بود. اما چیزی که جالبه اندازه این اقیانوس ها نیست، بلکه اینه که اقیانوس توی اون زمان چطور میتونسته روی آب و هوا و اکولوژی خشکی ها تأثیر بذاره. حتما خیلیاتون تعجب نمی‌کنین که بشنوین اقیانوس میتونه به شکل‌های مختلفی روی آب و هوا اثر بذاره. از نظر بارش، خشکی‌های نزدیک به اقیانوس معمولاً بارش بیشتری دارند، در حالی که مناطق داخلی قاره‌ها یعنی دورترین نقاط از اقیانوس خشک‌تر میشن. همین اتفاق امروزه داره در آسیای مرکزی رخ میده، جایی که به خاطر دور بودن از دریا کمربند مناطق خشک تقریباً کل آسیا رو در بر میگیره. اما کاش فقط به همین سادگی بود. چیزی که واقعاً باید بررسی کنیم جریان‌های اقیانوسیه، یعنی چگونگی حرکت آب‌های اقیانوس تو اون زمان در سرتاسر دنیا. در حال حاضر هیچ شاهد فسیلی دقیقی برای این که جریان‌های اقیانوسی اون زمان چطور بودن نداریم، پس چیز ملموسی برای استناد وجود نداره. ولی همچنان میدونیم که زمین مثل الان میچرخیده و به همین خاطر میدونیم که الگوهای باد در سرتاسر زمین تقریباً مشابه امروز بودن که یعنی همین شکلی به نظر میرسیدن. این بادها هستند که آبهای سطحی رو حرکت میدن. پس با دونستن نقش این بادها میتونیم یه نقشه کلی از گردش آب در سطح اقیانوس‌ها بسازیم. اول در نزدیکی خط استوا بادهایی از شمال و جنوب آب رو به سمت غرب هدایت می‌کردند و یک جریان اقیانوسی به سمت غرب در آب‌های استوایی به وجود می‌آوردند. چون این جریان‌ها در خط استوا بودند، جریان‌های آب گرم هم بودند، چیزی که بعداً اهمیتش مشخص میشه. این جریان استوایی از اقیانوس پانتالاسا به سمت غرب ادامه پیدا می‌کرد و آب گرم رو به سمت تتیس می‌برد تا زمانی که به خشکی برخورد می‌کرد. توی این نقطه آبها به طرفین منحرف می‌شدند. در نیمکره شمالی آبها به سمت بالا حرکت می‌کردند و در نهایت دوباره به بیرون برمیگشتند و در این فرایند سردتر می‌شدند. در جنوب هم همین اتفاق می‌افتاد، با این تفاوت که آب به سمت شرق برمیگشت و کمی خنک‌تر می‌شد. با دنبال کردن حرکت این آبها در سمت دیگه قاره، همچنان جریانی به سمت غرب در نزدیکی خط استوا داشتیم که ناشی از بادهای بسامان بود. در شمال این جریان بیشتر به سمت پایین منحرف میشد و بخشی از اون درون یه اقیانوس داخلی شمالی خشک میشد. آبهای جریان رو به پایین دوباره شروع به گرم شدن میکردند و در نهایت به جریان استوایی ملحق میشدن و چرخش اقیانوسی شمالی رو کامل میکردند. در جنوب جریان باید کمی بیشتر حرکت میکرد تا به خشکی ها برخورد کنه. آبها منحرف میشدند و بخشی از اونها به سمت شمال برمیگشتن و دوباره گرم میشدند. بعد هم بخشی از آب به جنوب منحرف میشد و به صورت آب سرد در امتداد جنوب پانگئا حرکت میکرد و در نهایت به جریان‌های دیگه در شرق ملحق میشد و چرخش اقیانوسی جنوبی رو تکمیل میکرد. این هم یه نمایش ساده از این که جریان‌های اقیانوسی که با خشکی‌ها تعامل داشتن چطور به نظر میرسیدن. در آخر بدون توضیح زیاد باید بگم که توی منطقه استوایی یه فصل موسمی سالانه وجود داشته که مقدار زیادی بارون رو از اقیانوس پانتالاسا به سمت تتیس می آورد و بخش‌های اطراف تتیس رو با بارون زیادی خیس می‌کرد. با دونستن این ویژگی‌های ساده درباره زمین و اقیانوسش، توی اون زمان تقریباً آماده ایم تا نوع پوشش زمین رو تخمین بزنیم.
اما قبل از اون باید بدونیم شرایط زمین چقدر با الان فرق می‌کرده. اول از همه حدود 200 میلیون سال پیش سطح دی اکسید کربن در جو حدود 1850 واحد در میلیون بوده، در حالی که امروزه تقریباً 400 واحد در میلیون داریم. این یعنی غلظت CO2 در اون زمان تقریباً 5 برابر بیشتر از امروز بوده و 6 برابر بیشتر از قبل از انقلاب صنعتی. این باعث می شده که دمای جهانی به طور متوسط حدود 3 درجه سانتیگراد از امروز گرمتر باشه. شاید به نظرتون زیاد نیاد، اما فسیل هایی که از قطب شمال به دست اومده نشون میده که 200 میلیون سال پیش گیاهان نیمه گرمسیری و حتی گرمسیری در اونجا رشد میکردن و اصلا شواهدی از وجود یخچال های طبیعی یا یخ روی زمین وجود نداره. فقط شاید کمی درون رشته کوه ها وجود داشته. به عبارت دیگه زمین توی اون دوران مثل یک گلخانه بود، طوری که حتی قطب شمال هم میتونست با جنگل‌های بارانی استوایی پوشیده بشه، به شرطی که رطوبت کافی وجود می‌داشت. چون فقط محیط‌هایی با آب و هوای گرم میتونستن توی اون زمان وجود داشته باشن. این نشون میده که هیچ محیط معتدلی نمیتونست شکل بگیره. پس اگه دما نقش تعیین کننده کمتری داشته، این باعث می‌شده که رطوبت عامل اصلی تعیین نوع محیط باشه. به خاطر همین سرزمین‌های پانگیا بین دو محیط بسیار متفاوت تقسیم می‌شدند. جایی که مرطوب بود جنگل داشت و جایی که خشک بود بیابان‌های داغ شکل می‌گرفت. و البته جایی که بارندگی متوسط بود یه منطقه باریک ساوانا یا استپ گرمسیری به عنوان یک منطقه گذار بین این دو محیط به وجود می‌اومد. با استفاده از جریان‌های اقیانوسی و کوه‌ها میتونیم حدس بزنیم که جنگل‌ها و بیابان‌ها کجاها قرار می‌گرفتن و جاهای بین اونها رو با ساوانا پر کنیم. برای شروع میریم سراغ جریان‌های اقیانوسی. آب سرد تبخیر خیلی کمی داره و رطوبت کمی به هوا میده که این خودش باعث بارش کم میشه. پس کنار سرزمین‌هایی که جریان‌های آب سرد کنارشون حرکت می‌کردن بیابون به وجود میومده. در جایی که آب سطحی گرمه، تبخیر بیشتر اتفاق میفته و هوا پر از رطوبت میشه که نهایتاً به شکل بارون روی خشکی‌های اطراف میریزه. پس هر جایی که آب گرم در کنار خشکی جریان داشته، اونجا تبدیل به جنگل میشده. این الگوها همچنان تا به امروز هم به وضوح وجود دارن، مثل سواحل کالیفرنیا که آب اقیانوس سرد باعث میشه خشکی‌های اون منطقه خیلی خشک میشن و جاهایی مثل صحراهای موهاوی ایجاد میشن. در حالی که در طرف دیگه ایالات متحده آب گرم اقیانوس اطلس از کارائیب بالا میاد و باعث میشه شرق ایالات متحده خیلی مرطوب‌تر باشه. این موضوع در مورد آمریکای جنوبی، آفریقا و استرالیا هم صدق میکنه. اما همونطور که قبلا هم گفتیم هرچی بیشتر به داخل قاره بریم احتمال خشکی بیشتر میشه. پس بیابانها به سمت مناطق داخلی تر که از قبل وجود داشتن میرفتن. در مقابل یه فصل موسمی هم بوده که رطوبت رو بیشتر به داخل خشکی ها میبرده و احتمالاً جنگل های استوایی رو در مناطق استوایی بیشتر به عمق قاره ها میبرده. جنگل ها احتمالاً تا کوههای مرکزی پانگیا ادامه پیدا میکردن، ولی بیشتر از اون پیش نمیرفتن، چون باعث میشده که یه طرف رشته کوهها خیلی مرطوب و بارونی باشه و طرف دیگه خشک و بیابونی. این پدیده امروزه هم توی جاهایی مثل هند دیده میشه که رطوبت تا کوههای هیمالیا میره، ولی زمینهای اون طرف کوه مثل تبت خیلی خشکه. به این پدیده اثر سایه باران میگن. بنابراین احتمالاً جنگل استوایی از کوههای مرکزی پانگیا عبور نمی‌کرده. این موضوع باعث می‌شده جنگل‌ها هم خیلی به سمت غرب پانگیا پیش نرن. مناطق باریک ساوانا هم در اطراف لبه‌های خشکی زمین قرار داشته، چون معمولاً اقیانوس به عنوان یک عامل تعدیل کننده برای دما و رطوبت عمل می‌کنه. پس در نهایت به نقشه‌ای می‌رسیم که این شکلیه. با استفاده از این نقشه و نقشه‌های ماهواره‌ای میتونیم کمی بافت هم بهش اضافه کنیم و این بهترین نقشه‌ایه که بدون داشتن اطلاعات بیشتر میتونیم درست کنیم. تنها روش بهتر اینه که همه فسیل‌های گیاهی که به این زمان برمیگردن جمع‌آوری کنیم و نوع محیطی که این گیاهان توش رشد میکردن رو تعیین کنیم و از اونها برای بازسازی چشم‌انداز پانگیا استفاده کنیم. دنیایی رو تصور کن که توش سرخس‌های غول‌پیکر، مخروطی‌های عظیم و درخت‌های باستانی کل چشم‌انداز رو به خودشون اختصاص دادن. این دنیایی بود که خیلی قبل از انسان‌ها و حیوانات امروزی وجود داشت. دورانی که شکارچی‌ها و گیاهخوارهای بزرگ بر زمین حکم فرمایی می‌کردند.
اما پیش از دایناسورهایی که زمین رو زیر پاشون به لرزه مینداختن، یک قلمروی دیگه هم وجود داشت. یک قلمروی باستانی از گیاهان پر رمز و راز. بعضی از این گیاهان به اندازه آسمان خراش‌ها بلند بودند. بعضی دیگه سازگارهای عجیب و غریبی برای بقا پیدا کرده بودند. حتی بعضیاشون گوشتخوار بودند. ما معمولاً دنیای ما قبل تاریخ رو دنیای موجودات عظیم الجثه مثل تیرانوساوروس رکس یا اسپینوسوروس تصور می‌کنیم. ولی اگه به گذشته برگردی، می‌بینی که مهمترین بقا یافته‌ها فقط حیوانات نبودند، بلکه گیاهان هم بودند. این گیاهان باستانی تونستن خودشون رو با شرایط سخت، فوران‌های آتشفشانی و چالش‌های ناشی از گیاهخواران سازگار کنند. برای صدها میلیون سال گیاهان کنترل اکوسیستم‌ها رو در دست داشتند. نه فقط به عنوان پس‌زمینه سبز دنیای حیوانات، بلکه به عنوان پایه و اساس خود حیات. بعضی از گونه‌های باستانی این گیاهان سازوکارهایی برای بقا پیدا کرده بودند که در حال حاضر هم توی گیاهان امروزی می‌بینیم. در حالی که بعضی دیگه اونقدر عجیب و متفاوت بودند که حتی امروز هم ما رو شگفت زده می‌کنه. برای درک تنوع وسیع گیاهان ما قبل تاریخی باید به بیش از 500 میلیون سال پیش و دوره اردویسیان برگردیم. تو این دوران سطح زمین عمدتاً خالی و بدون موجودات پیچیده بود و خشکی هنوز جای غریبی محسوب میشد. اولین گیاهان نزدیک سواحل و توی آبهای کم عمق شروع به رشد کردند. اینها گیاه به معنای امروزی نبودند. خبری از درخت‌ها یا گل‌ها نبود و بیشتر شبیه جلبک‌های کوچک و ساده بودند. کم کم سازگاری هایی مثل توانایی حفظ آب پیدا کردند که بهشون امکان بقا روی خشکی میداد. با گذر زمان این موجودات ریز به گیاهانی شبیه به خزه تبدیل شدن و پوشش گیاهی آینده زمین رو بنیان گذاری کردند. تا دوره سیلورین، یعنی حدود 440 میلیون سال پیش، گیاهان آوندی اولیه مثل کوکسونیا پدیدار شدند. این گیاهان اولین هایی بودند که لوله های خاصی برای انتقال آب و مواد مغذی داشتن و این بهشون تو محیط های سخت زمین اولیه برتری میداد. با اینکه ارتفاعشون بیشتر از 10 سانتی متر نمیشد، اما پیشگامان تسخیر خشکی برای حیات گیاهی بودند. کمی جلوتر میریم و به دوران کربونیفر حدود 359 میلیون سال پیش میرسیم. این عصر غول‌ها بود، نه فقط از نظر حیوانات بلکه از نظر گیاهانی که سر به فلک می‌کشیدند. سرخس‌هایی به شکل درخت، دم‌اسب‌های بزرگ و گیاهانی که با تولید هاگ رشد می‌کردند و می‌تونستند تا 30 متر ارتفاع داشته باشند. یکی از گیاهان معروف این دوره لپیدودندرون بود که بهش درخت فلسی هم میگن. این گیاه غول‌پیکر بیش از 30 متر قد داشت و در جنگل‌های باطلاقی حکم فرمایی می‌کرد. البته به معنای امروزی درخت نبود، چون به جای بذر با هاگ تکثیر می‌شد. فسیل‌های پوست الماسی شکلش در همه جای دنیا پیدا میشه و این گیاهان نقشی کلیدی توی تشکیل ذخایر زغال سنگی ایفا کردند که ما امروز بهشون وابسته ایم. در کنار لیپتودندرون، کالامیتس رو هم میتونستی پیدا کنی که اون هم گیاه عظیم دیگه ای بود. این گیاه برخلاف درخت‌های امروزی پوست نداشت و روی تنش خطوط عمودی طولانی دیده میشد. ظاهر غیر معمولیش باعث میشد شبیه چیزهای علمی تخیلی به نظر بیاد. این گیاهان همراه با هم نسلاشون جو رو پر از اکسیژن کردن و محیطی فوق‌العاده اکسیژنه به وجود آوردند که نه تنها باعث رشد گیاه‌های غول‌پیکر شد، بلکه حشرات و بیمهرگان بزرگی هم در این شرایط رشد کردند. تو این جو اکسیژن دار بند پایان عظیمی مثل مگانئورا که یک زنجاقک با بالهایی به اندازه 70 سانتی متر بود زنده میموندن. با ورود به دوران پرمیان تقریباً 300 میلیون سال پیش آب و هوای زمین تغییر کرد. جنگل‌های باطلاقی سرسبز شروع به خشک شدن کردن و این برای گیاهانی که برای تولید مثل به آب نیاز داشتن مثل سرخس‌ها و سایر گیاهان هاگدار چالش‌های بزرگی ایجاد کرد. اما از دل این سختی‌ها یکی از مهمترین پیشرفت‌های تکاملی پدید اومد: بذر. گیاهان بذردار یا همون بازدانگان مثل زبان سرخس کم کم بر چشم‌انداز زمین مسلط شدند.
این گیاهان برای تولید مثل به آب وابسته نبودند و با محصور کردن ساختارهای تولید مثلیشون تو بذرها میتونستن توی محیطهای خشک و خشن هم رشد کنند. درخت زبان سرخس که با برگ‌های پهن خودش میتونست تو شرایط مختلف آب و هوایی رشد کنه، جنگل‌های وسیعی رو توی مناطقی که امروز آمریکای جنوبی، آفریقا، قطب جنوب و استرالیا هستن تشکیل داد. یکی دیگه از گروه‌های مهم گیاهی که توی دوران پرمیان پدیدار شدن، سرخس نخلی یا سیکاس‌ها بودن. این گیاهان که شبیه به نخل‌ها یا سرخس‌های امروزی بودن، به خاطر تواناییشون در تحمل شرایط خشک و سخت خیلی موفق بودن. سیکاس‌ها برای میلیون‌ها سال به رشد خودشون ادامه دادن و به یکی از گروه‌های غالب گیاهان در دوران مزوزوئیک تبدیل شدند. دوران مزوزوئیک که معمولاً به عنوان دوران دایناسورها شناخته میشه، فقط مختص موجودات عظیم الجثه‌ای مثل براکیوسوروس و آلوسوروس نبود. تو این دوران تنوع شگفت‌انگیزی از گیاهان به ویژه در دوره‌های ژوراسیک و کرتاسه دیده میشد. تا اون زمان بازدانگان یعنی گیاهان بدون گل به خوبی جا افتاده بودن و گیاهانی مثل مخروطیان، سیکاس‌ها و کهندارها بخش زیادی از زمین رو پوشونده بودن. مخروطیان که اجداد درخت‌های کاج امروزی محسوب میشن، جنگل‌های وسیعی در دوره ژوراسیک تشکیل دادن. این گیاهان برای اکوسیستم و همچنین دایناسورهای گیاهخواری که ازشون تغذیه می‌کردن اهمیت زیادی داشتن. یکی از جالب‌ترین بازمانده‌های این دوره جینکو بیلوبا هست که به عنوان فسیل زنده شناخته میشه. جینکو طی میلیون‌ها سال تقریباً بدون تغییر باقی مونده. برگ‌های باد بزنی شکل و مقاومتش در برابر تغییرات محیطی بهش اجازه داد که از چندین انقراض بزرگجان سالم به در ببره. تصور کن که جنگل‌های جینکو قاره‌ها رو پوشونده بودن و دایناسورهای عظیم الجثه زیر برگ‌های پهن اونها پناه می‌گرفتن. با آغاز دوره کرتاسه گروه جدید و انقلابی از گیاهان ظاهر شد. گیاهان گلدار یا همون نهاندانگان. در حالی که بازدانگان میلیون‌ها سال حکومت کرده بودند، گیاهان گلدار یک استراتژی جدیدی یعنی گل‌ها رو معرفی کردند. این سازگاری باعث شد که خیلی کارآمدتر از گیاهان دانه‌دار پخش بشن و تولید مثل کنند. گیاهان گلدار نه تنها روش‌های جدیدی برای تولید مثل پیدا کردند، بلکه با حیوانات هم همزیستی کردند. حشره‌ها، پرنده‌ها و حتی بعضی پستانداران کوچیک در گرد افشانی گل‌ها کمک می‌کردند و این مزیت بزرگی برای گیاهان گلدار نسبت به سایر گروه‌های گیاهی بود. یکی از جالب‌ترین پیشرفت‌های تکاملی در این دوره ظهور گیاهان گوشتخوار بود. گیاهانی مثل کهنکوزه یا آرکیامفورا، جد باستانی گیاهان کوزه‌دار، تو خاک‌های با مواد مغذی کم به خوبی رشد می‌کردند و تله‌هایی برای شکار حشرات و هضمشون ایجاد کردند. این گیاه‌ها از نخستین گیاهان گوشتخوار شناخته شده هستند و احتمالاً با آخرین دایناسورهای غیر پرنده همزیستی داشتند. گیاهان گوشتخواری که امروزه می‌بینیم جالبن، چون شیوه‌ای متفاوت از راهبردهای سنتی گیاه‌ها رو به نمایش می‌ذارن. به جای اینکه فقط فتوسنتز و مواد مغذی خاک تکیه کنند، این گیاه‌ها مکانیزم‌هایی برای به دام انداختن و هضم موجودات زنده، عمدتاً حشرات، توسعه دادن. مثلا گیاه کوزه‌دار برگ‌های بلند و لوله مانند داره که تله‌هایی پر از مایعات گوارشی تشکیل میده. حشرات با شهد شیرین جذب این تله‌ها میشن و داخلشون میافتن و به آرومی هضم میشن. در حالی که گیاهان کوزه‌دار امروزی عمدتاً در محیط‌های گرمسیری پیدا میشن، این احتمال وجود داره که اجداد ماقبل تاریخی اونها در سراسر اکوسیستم‌های باستانی گسترده بودند. گیاهان گوشتخوار دیگه‌ای مثل اجداد اولیه گیاهان ژاله‌پوش و چرب گیاه ممکن از برگ‌های چسبناک برای به دام انداختن حشرات استفاده کرده باشند. این گیاهان در مناطق فقیر از نظر مواد مغذی شکوفا می‌شدند و سازگاری‌های گوشتخواریشون تو محیط‌های سخت بهشون برتری مهمی میداد. حدود 66 میلیون سال پیش زمین یکی از شدیدترین رویدادهای انقراض جمعی در تاریخ رو تجربه کرد. انقراض کرتاس پالئوژن، یک برخورد بزرگ سیارکی همراه با فعالیت‌های آتشفشانی و تغییرات آب و هوایی تقریباً 75% از همه گونه‌های زمین را از بین برد، از جمله بیشتر دایناسورها. اما گیاهان همچنان مقاوم بودند و به تکامل ادامه دادند.
جمعیت بسیاری از گیاهان دانه‌دار تا اون موقع در حال کاهش بود، اما گیاهان گلدار با استراتژی‌های تولید مثلی کارآمد و روابط همزیستی با گرد افشان‌ها در پی این انقراض جمعی شکوفا شدند. در دنیای بعد از دایناسورها گیاهان گلدار سر تا سر سیاره را به تصرف خودشون درآوردن و به تنوع وسیعی که امروزه می‌بینیم تکامل پیدا کردند. جنگل‌های مخروطیان، سرخس‌ها و سیکاس‌های باستانی جاشون رو به چشم‌اندازهایی پر از درختان، بوته‌ها و علف‌های گلدار دادند. دوره پالئوژن دوره‌ای از تغییرات آب و هوایی قابل توجه بود که با آب و هوایی نسبتاً گرم و مرطوب شروع شد و به تدریج تا پایان دوره سردتر شد. تو این دوره خانواده‌های مدرن گیاهی که همچنان در چشم‌اندازهای امروزی غالباً پدیدار شدند. در اوایل پالئوژن جنگل‌های بارانی گرم سیری به ویژه در مناطقی که الان آمریکای جنوبی، آفریقا و جنوب شرقی آسیا هستند شکوفا شدند. این جنگل‌ها که بیشتر از نهاندانگان تشکیل شده بودند، تنوع زیادی پیدا کرده بودند. بعضی از گیاهان رایج اون دوران از خانواده ماگنولیا، برگبو و باقلاییان بودند. این جنگل‌های گرم سیری اولیه از تنوع بالایی برخوردار بودند و از انواع پستانداران، پرندگان و حشرات حمایت می‌کردند. با سرد شدن آب و هوا، جوامع گیاهی مختلف خودشون رو با شرایط جدید سازگار کردند. علفزارها شروع به گسترش کردند و زیستگاه‌های جدیدی برای پستانداران علفخوار و دایناسورهایی که از انقراض جان سالم به در برده بودند ایجاد کردند. سازگاری‌های گیاهان گلدار نقش مهمی در گسترش اونها ایفا کرد. توانایی تولید مثل سریع و ایجاد فرم‌های جدید بهشون کمک کرد تا جایگاه‌های اکولوژیکی خالی شده از انقراض بسیاری از گونه‌های دیگر رو پر کنند. با ورود به دوره نئوژن حدود 23 میلیون سال پیش شاهد تنوع بیشتری از گونه‌های گیاهی به خصوص علف‌ها هستیم. گسترش علفزارها باعث تغییر در اکوسیستم‌ها در سرتاسر جهان شد و زیستگاه‌های جدیدی برای انواع گونه‌های حیوانی فراهم کرد. این دوره همچنین با تکامل بسیاری از درختان مدرن از جمله بلوط، کاج و افرا همراه بود که امروزه بخش اصلی جنگل‌ها را تشکیل میدن. علاوه بر این، افزایش پستانداران علفخوار مثل اسب‌ها و بز کوهی‌ها فشار تکاملی بیشتری روی گیاهان وارد کرد که باعث شد گیاهان برگ‌ها و ساقه‌های محکم‌تر و فیبرتری تولید کنند. این تعامل بین گیاهان و حیوانات در این دوره خیلی مهم بود، چون گیاهان برای زنده موندن از دست علفخواران به تکامل رسیدند و حیوانات هم برای بهره‌وری بیشتر از این گیاهان تغییر پیدا کردند. دوره کواترنری که حدود 2.6 میلیون سال پیش شروع شد، با نوسانات شدید آب و هوایی همراه بود، از جمله عصر یخبندان. این زمان گیاهان با شرایط متغیر به طور شگفت‌انگیزی سازگار شدند. با پیشروی و عقب نشینی یخچال‌ها، جنگل‌ها جابجا شدند و تکامل پیدا کردند. با ورود انسان به صحنه، تأثیر بزرگی روی قلمروی گیاهان گذاشت. کشاورزی باعث تغییرات گسترده‌ای در چشم‌اندازها شد و با اهلی‌سازی محصولات کلیدی مثل گندم، برنج و ذرت، رابطه بین انسان و گیاه به طور کلی تغییر پیدا کرد و منجر به پیدایش تمدن‌هایی شد که برای بقا به پرورش گونه‌های خاص متکی بودند. علاوه بر این، با رشد شهرنشینی و صنعتی سازی بسیاری از اکوسیستم‌های باستانی مختل یا نابود شدند. این روند باعث انقراض گونه‌های گیاهی و کاهش چشمگیر تنوع زیستی شد. امروزه حفاظت از گونه‌های گیاهی باستانی و زیستگاه‌های اونها اهمیت زیادی داره. داستان گیاهان ماقبل تاریخی در بازه شگفت‌انگیز 500 میلیون سال بازگو میشه. از اولین موجودات ساده‌ای که به خشکی اومدن شروع میشه و تا جنگل‌های وسیعی که پناهگاه دایناسورها بودن و همچنین سازگارهای شگفت‌انگیز گیاهان گوشتخوار ادامه پیدا میکنه. در این مسیر قلمرو گیاهان توانایی و قدرت فوق‌العاده‌ای در تغییر و مقاومت نشون داد. تأمل در قلمرو گیاهان ماقبل تاریخ به ما کمک میکنه تا درک عمیق‌تری از تاریخ زمین و روابط پیچیده بین گیاهان و حیوانات پیدا کنیم. این موجودات باستانی نه تنها اکوسیستم‌های زمان خودشون را شکل دادن، بلکه پایه‌گذار تنوع زیستی غنی شدن که امروزه برای اونها ارزش زیادی قائلیم. تو عصری که به شدت تحت تاثیر فعالیت‌های انسانی قرار داره، مهمه که به تاریخ فوق‌العاده زندگی در سیاره‌مون توجه کنیم و قدرش رو بدونیم. با مطالعه و حفاظت از میراث گیاهیمون به موجودات عظیمی که به شکل قابل توجهی روی دنیایی که امروزه میشناسیم تأثیر گذاشتن ادای احترام میکنیم. بیاییم در آینده با تعهد به درک، ارزش‌گذاری و حفاظت از تعادل ظریف حیاتی که زیر پای ما جریان داره پیش بریم.
در اعماق اقیانوس اطلس یک رشته آتشفشان وجود داره که تقریباً تمام طول شمال تا جنوب زمین رو پوشش میده. این رشته کوه به شیار میان اطلسی معروفه و بخشی از طولانی ترین رشته کوه در جهان به حساب میاد. گرچه فوران‌های این آتشفشان‌ها معمولاً برای ما مشکلی ایجاد نمی‌کنن، اما تولدشون زمانی باعث شکافته شدن یک ابرقاره و شکلگیری اقیانوس اطلسی شد که امروزه میشناسیم. پس این به این معنیه که اقیانوس اطلس همیشه وجود نداشته. امروزه اقیانوس اطلس 1/5 سطح زمین رو پوشش میده و بر اقلیم کل زمین تأثیر میذاره. اما قبل از اطلس ابرقاره‌ای به نام پانگئا وجود داشت. پانگئا حدود 320 میلیون سال پیش شکل گرفت، زمانی که بیشتر قاره‌ها به هم دیگه پیوستند و تقریباً چیزی در حدود 150 میلیون سال تداوم داشت. در این دوران گیاهان و حیوانات قلمرو خودشون رو به مناطقی گسترش دادن که امروزه با وسعت زیادی از اقیانوس از هم جدا شده. اما در اواخر این دوران زیر سطح این ابرقاره اتفاق بزرگی در حال رخ دادن بود. حرارت در لایه‌های زیرین پانگئا شروع به افزایش کرد. تمرکز و انباشتی از گرما که میرفت تا مسیر حیات بر روی زمین رو کاملا تغییر بده. این گرما به طریقی بزرگترین فوران آتشفشانی زمین رو ایجاد کرد. ابرقاره رو به 2 نیم تقسیم کرد و اقیانوس اطلس رو شکل داد. و البته در طی این فرایند باعث انقراض گسترده‌ای از موجودات زنده هم شد. اولین نشونه‌های این اتفاق در دوره تریاسه میانه چیزی در حدود 230 میلیون سال پیش ظاهر شد. یک شکاف در مرکز پانگئا شروع به شکل گیری کرد و ابرقاره را از هم جدا کرد و ترک‌هایی در پوسته زمین به وجود آورد. این شکاف کم کم باعث جدا شدن قاره‌های آفریقا و آمریکای شمالی شد. روند جدایی کند شروع شد و طی 30 میلیون سال به 5000 کیلومتر کشیده شد. در تمام این مدت گرما در زیر ابرقاره جمع شده بود. منشأ این گرما هنوز هم تا حد زیادی مرموزه. ممکنه این گرما از جریانی از گدازه بوده باشه که از زیر زمین به بالا اومده، اما ساختار و ترکیب شیمیایی سنگ‌های باقی مونده با این توضیح خیلی جور در نمیاد. یا شاید سلول‌های همرفتی در اطراف پانگئا شکل گرفته باشند و گرما رو به سمت مرکز هدایت کرده باشند. یا شاید مثل مرغی که روی تخم میشینه، ضخامت ابرقاره باعث گرم شدن زیر اون شده باشه. دلیلش هر چی که باشه، حدود 100 درجه سانتیگراد حرارت اضافی در زیر ابرقاره جمع شده بود. بعد ناگهان مواد مذاب از این منطقه به ترک‌ها نفوذ کرد و شکاف 201 میلیون ساله رو پر کرد. این فوران به ناحیه ماگمایی مرکزی اطلس یا به اختصار CAMP معروف شد. این فوران در 4 مرحله اصلی و در مدت 600,000 سال اتفاق افتاد. هر کدوم از این مراحل در مقیاس زمینشناسی خیلی کوتاه بودند. فقط چند صد یا هزار سال طول کشیدند. اما هر کدومشون بسیار فاجعه آمیز بودن. به طور کلی فوران کمپ اونقدر گدازه به بیرون ریخت که میتونست چیزی در حدود 10 میلیون کیلومتر مربع رو پوشش بده. این مساحت تقریباً هم اندازه کشور کاناداست. از نظر میزان پوشش سطح زمین این بزرگترین فورانیه که تا به حال میشناسیم. بیشتر این گدازه ها به صورت رودخانه‌ای از گدازه و مواد مذاب به بیرون اومد و بر روی زمین پخش شد. مشابه چیزی که امروز توی هاوایی میبینیم. این گدازه ها از ذوب شدن صفحات تکتونیکی که خیلی قبل از شکلگیری پانگئا به زیر لایه‌های زمین رفته بودن تشکیل شده بود. این گدازه به سنگ آتشفشانی ریزدانه‌ای به نام بازالت تبدیل شد که امروز در سرتاسر اطراف سواحل اقیانوس اطلس پیدا میشه. دانشمندان اولین بار در دهه 1970 به شباهت‌هایی بین ساختار سنگی در فلوریدا و سنگال پی بردند و متوجه شدند که این سنگ‌ها تقریباً همسن و سال با اقیانوس اطلس‌اند. و همین منجر به این ایده شد که این فوران باعث تجزیه پانگئا و باز شدن اقیانوس شده. از اون زمان ساختارهای سنگی مشابه بیشتری در آمریکای جنوبی و اروپا هم پیدا شدند و در دهه 1990 زمین شناسان این مشاهدات رو کنار هم گذاشتند و نظریه فوران کمپ به وجود اومد. این فوران‌های عظیم علاوه بر زمین شناسی روی حیات هم تأثیر گذاشتند. فورانی به وسعت کشور کانادا قطعاً روی هر چیزی که در اون زمان زندگی میکرد تأثیر بزرگی میذاشت. دانشمندا از مدت‌ها پیش حدس میزدند که فوران کمپ با انقراض دست جمعی پایان دوره تریاسه مرتبطه، اما برای مدت زمان زیادی نتونستن این نظریه رو اثبات کنن، چون هر دو رویداد حدود 200 میلیون سال پیش اتفاق افتادن، ولی تا سال 2013 دانشمندان نتونستن به طور دقیق سن سنگ‌های کمپ رو تعیین کنن. وقتی بازالت‌های کمپ از حالت مذاب خودشون سرد شدن، باعث شکل‌گیری
شکلگیری کریستال‌های از ماده معدنی زیرکن شدن. این کریستال‌ها تمایل زیادی دارن تا اتم‌های اورانیوم رو توی ساختار خودشون جذب کنن و اتم‌های سرب رو خارج کنن. با گذشت زمان ایزوتوپ اورانیوم 238 به سرب 206 تبدیل میشه و البته این فرایند خیلی آروم اتفاق میفته. حدود 4.5 میلیارد سال طول میکشه تا نصف اورانیوم 238 به سرب تبدیل بشه. پس با شمارش اتم‌های سرب و اورانیوم توی یک کریستال، دانشمندان میتونن محاسبه کنن که از دوره‌ای که این زیرکن سرد شده و همراه با بقیه سنگ‌های فوران کمپ خنک شده چقدر زمان گذشته. این تحقیقات نشون داد که انقراض پایان تریاسه تنها 100,000 سال بعد از اینکه مواد مذاب کمپ به لایه‌های بالایی پوستی زمین رسید شروع شد و ارتباط این دو رویداد رو به هم تقریباً قطعی میکنه. که شاید جای تعجب نداشته باشه، چون تمام مدت فوران کمپ برای حیات روی زمین چالش بسیار وحشتناکی بود. وقتی این حجم از گدازه از شکاف‌های پانگئا بیرون اومد، گاز دی اکسید گوگرد رو وارد جو کرد. در بخش‌های پایین‌تر جو این گاز باعث ایجاد بارون اسیدی شد که به درون خاک‌ها نفوذ کرد. در لایه‌های بالاتر ذرات سولفور و خاکستر آتشفشانی نور خورشید رو منعکس کردند و زمین سریعاً سرد شد. ترکیب بارون اسیدی و زمستان آتشفشانی تازه شروع دردسرها برای حیات روی زمین بود. گاز دی اکسید کربن از آتشفشان‌ها به طور مستقیم و همچنین از واکنش مواد مذاب با سنگ‌های رسوبی که از اونها عبور می‌کرد وارد جو شد. این اتفاقات مقدار دی اکسید کربن جو رو 2 برابر کرد، تقریباً به اندازه مقداری که انسان‌ها تا سال 2100 وارد جو خواهند کرد. کمی طول کشید تا تأثیرات این میزان دی اکسید کربن احساس بشه، ولی دمای سیاره رو بیش از 4 درجه سانتیگراد افزایش داد. کمی افزایش دما همچنین میتونست باعث یک چرخه بازخوردی بشه که یخ‌های متان زیر کف دریا رو ذوب کنه. این یخ‌ها حاوی گاز متانن که آزاد شدن و انتشارش در جو اثر گلخانه‌ای بیشتری نسبت به دی اکسید کربن داره. با افزایش دما، آتش‌سوزی‌های گسترده‌ای سرتاسر قاره‌ها رو درگیر کرد و باعث هرج و مرج زیادی برای زندگی و حیات در اون زمان شد. امروزه بقایای این آتش‌سوزی‌ها به شکل زغال در رسوبات باقی مونده. بعد از اون اقیانوس‌ها بخشی از دی اکسید کربن را از طریق جو جذب کردند و این مسئله باعث اسیدی شدن اقیانوس‌ها و بنابراین باعث نابودی اکوسیستم‌های مرجانی شد. 96% از گونه‌های مرجانی اقیانوس منقرض شدند و علاوه بر تغییرات آب و هوایی، آتشفشان‌ها مواد مضری مثل هالوکربن‌ها و گاز جیوه هم منتشر می‌کردند. هالوکربن‌ها لایه اوزون رو تخریب کردند و باعث شدن حیات بیشتر در معرض تابش‌های فرابنفش قرار بگیره و تعداد جهش‌های ژنتیکی زیاد و زیادتر بشه. جیوه هم به طور مستقیم همین کار رو کرد. از بین تمام عناصر، جیوه عنصریه که میتونه به راحتی به دی ان ای آسیب بزنه. ما میتونیم تأثیرات این مواد رو در هاگ‌های سرخس فسیل شده از اون دوران ببینیم. نرخ جهش ژنتیکی در این گیاهان بیشتر از قبل و بعد از این دوران بوده. پس انقراض پایان تریاسه به شدت برای اکوسیستم زمین بد و عظیم بود. به طور کلی نزدیک به نصف گونه‌های دریایی منقرض شدند. همه گونه‌ها به جز یک گونه موسوم به شاخ قوچی و یا آمونیت و همینطور تا 1/3 نرمتنان هم تحت تاثیر قرار گرفتند و یه دسته کامل از موجودات شبیه مارماهی به نام کنودونت‌ها هم منقرض شدند. روی خشکی این انقراض برای بسیاری از خزندگان و دوزیستان آخرین ضربه بود. هرچند برخی از اونها از اواخر دوره تریاسه در حال محو شدن بودند. برای مثال پلسیوسور، یک خانواده از دوزیستان زره‌پوش با سرهای پهن و مسطح و همچنین فیتوسورها، خزنده هایی که به طرز گمراه کننده شبیه کروکودیل ها بودند ولی اجداد مستقیمشون نبودن هم منقرض شدند. اما از طرف دیگه یک گروه از حیوانات بودند که در پایان دوره تریاسه عملکرد نسبتاً خوبی داشتند. دایناسورها. بعضی از خصوصیات دایناسورها مثل ساختارهای عایق مانندی که شبیه پرهای اولیه بود بهشون کمک کرد تا در زمستانهای ناگهانی ناشی از فوران آتشفشانی زنده بمونند و انقراض پایان تریاسه رقابت رو برای اونها کمتر کرد و زمینه رو برای ظهور و تسلطشون در دوران ژوراسیک و کرتاسه فراهم کرد. پس تجزیه پانگئا باعث یک انقراض دست جمعی شد که مسیر حیات روی زمین را تغییر داد و همچنین شروع به باز شدن اقیانوس مرکزی اطلس کرد. شکلگیری کل این اقیانوس یک فرایند طولانی بود که هنوزم ادامه داره.
فوران کمپ در نهایت تبدیل به شیار میان اطلسی شد. کف دریا در این شیار شکل میگیره و به آرامی به اطراف گسترش پیدا میکنه. امروزه اقیانوس اطلس هنوز هر سال چند سانتیمتر در حال پهن‌تر شدنه و البته این اقیانوس به طور کامل عملکرد سیاره ما رو تغییر داده. جریان اقیانوسی گرم و قدرتمند گلف استریم باعث شده که آب و هوای اروپا گرمتر از چیزی باشه که از نظر عرض جغرافیایی اون انتظار میره. و شمال اقیانوس اطلس تنها جایی در نیمکره شمالیه که آب سرد و متراکم به کف دریا فرو میره و به گردش جهانی اقیانوس‌ها کمک میکنه. ولی این اقیانوس تا ابد باقی نمیمونه. تولد اقیانوس اطلس اولین مرحله از الگویی به نام چرخه ویلسونه که پیش بینی میکنه چطور اقیانوس‌ها به انتهای خودشون میرسن و بسته میشن. امروزه اقیانوس اطلس در مرحله گسترش کف دریاست، یعنی اقیانوس در دوران میانسالی خودش قرار داره. اما شاید تازه داریم وارد مرحله بعدی میشیم. برخی دانشمندا فکر میکنن که در سواحل اسپانیا و پرتغال صفحه اقیانوسی شروع به فرو رفتن به زیر قاره اروپا کرده و با اینکه احتمالاً 100 میلیون سال یا بیشتر طول میکشه تا این اقیانوس بسته بشه، وقتی این اتفاق بیفته این چرخه با تشکیل ابرقاره بعدی زمین به پایان میرسه. امیدوارم از این ویدیو لذت برده باشید. اگر ویدیو رو دوست داشتید حتما اون رو لایک بکنید و اگر هنوز تک ساینس رو توی یوتیوب سابسکرایب ندارید ما رو دنبال کنید تا اوقات فراغتتون رو با ما بگذرونید و لذت ببرید. تا یک ویدیوی جذاب دیگه از تک ساینس، بدرود.